بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. خب وقتی داخل پروگرام پینت مشا میشیم، بعد از باز کردن پینت سعی کنین داخل پینت اول ما شما اینی قسمت داریم دراینگ کانواس که است، دراینگ کانواس. در اینجا ما شما میتونیم رسامی بکنیم، یعنی اینی قسمتی که میبینین اینی قسمت اپلیکیشن بک‌گراند است. در اینجا دیگه ما شما نمیتونیم کار کنیم، اما اینی کانواسی که میبینین در اینجا میتونین رسامی هر کار انجام بدین. از خاطر اندازه سفر اولین کاری که میکنین عیار میکنین با وسیله زمین سایزینگ پوینتس که است. اینی رو ما شما به نام هوریزونتال سایزینگ پوینت میگیم، اینی رو به نام ورتیکال سایزینگ پوینت میگیم و اینی هم سکیو پوینت هاست. میتونیم همزمان از طریق عرض طول هر دویش تعیین بکنیم که چقدر باید باشه. اینو تعیین میکنیم. در غیر از اگر از استفاده نکردین کنترل دبلیو رو فشار میتین، از اینجا میان عرض طول سفر مشخص میکنه که چقدر باید باشه. با اساس از او پیش میریم. مثلا اگه برش با دیفالت وارد میشین صفحه تون اینقدر است، شما مثلا میره 2 برابر از این میخواین، کنترل دبلیو رو فشار میتین، در اینجا برش میگم مثلا من میره 2 برابر از این میخوایم، باز میام 200 نشته میکنم، باز 2 برابر از اون میشه. اما فعلا عرض طولش همزمان می کار کرد. میتونیم برش بگیم که نه مثلا عرض شو مثلا 200 اما طولش مثلا نشد مثلا 200، طولش مثلا شو 100 مثلا 70 واره یک چیزه. اینو آف کردم که به هم لینک نداشته باشه. یعنی حالا صحیح شد. بس میتونیم به این شکل رو کلان خرد کنیم. اما از اصل آسان ترین طریقش خود به می طریقه سایزینگ پوینتس بود. در پروگرام اینی قسمت ما شما به نام تایتل بار یا کپشن بار میگیم. اینی قسمت دیگر به نام کنترل باکس یا کپشن بٹن میگیم. کلوز، ریستور، ماکسیمایز، مینیمایز 5-6 وظیفه است که داریم. اینی قسمت به نام اپلیکیشن تایتل میگه. اینی قسمت به نام پیج تایتل میگه و اینجا رو به نام کویک اکسس تول بار و این لیستش رو به نام کویک اکسس تول بار پراپرتی برش میگه. اینی قسمت به نام اپلیکیشن لوگو و این رو به نام سیستم منیو یاد میکنه. سیستم منیو در اینجا با کلیک راست باز میشه. قبلا خوانده بودیم در تو پروگرام گذاشته که آلت اسپیس شارتکتش است، بعدن آر ام اس اینا رو میتونین فشار بدین. خب چیز تکراری است اما کار کرده بودیم. اینا رو به نام تب میگه، تب به معنی سربرگ، تب بار نوار سربرگ ها رو میگه. این قسمت پوینتر به نام ریبن یاد میکنیم، ریبن و داخلش اینا رو هر کدومش به نام یک گروپ برش میگن گروپ و اینا رو به نام گروپ تایتل میگن، عناوین گروپ ها. مثل ورد پد داشتیم. در ورد پد باز ما شما یک تا خط کش داشتیم هوریزونتال رولر، اینجا ما شما 2 دونه خط کش داریم. ورتیکال رولر هم داریم، خط کش عمودی، هوریزونتال رولر خط کش افقی، هر دو تایش داریم. همین رقم اسکرول بار هم داریم. ایش به نام ورتیکال اسکرول بار برش میگه و ایش به نام هوریزونتال اسکرول بار برش میگه. با یکی سفر چپ و راست مثلا اسکرول میکنیم، با دیگه‌ش هم سفر بالا پایین. اما تا زمانی که صفحه ما شما کوچک باشه، مثلا نیاز به اسکرول نباشه، اونا رو نشان نمیده. زمانی که کلان میشه نشان میده. دومینی رو به نام هلپ بٹن میگه، دکمه کمکی است. این رو ما شما قبلا خوانده بودیم، ریبن اکسپاند کلاپس بٹن، شارتکتش F1 کنترل F1 است. این کار از اینجا میشه انجام بدیم ما شما خواسته باشیم، یا که این کارم ما شما میتونستیم از خود کویک اکسس تول بار پراپرتی بخشیم مینیمایز یا با هم چی کنیم انجام بدیم، شارتکتش کنترل F1. سر هر دکمه کرسرتون که میمونین، طور مثال نام کامل از ریسایز نیست. نام کامل از مثلا چی است؟ کرسرتون که نوشته میشه ریسایز اند سکیو. پیشتر ما گفتم که به نام چی میگفت؟ سکیو پوینتس. سکیو هدف مازم بوده. سکیو پوینتس نکاتی است که بالا عرض طول همزمان بالش کار میکنی. پس نام کامل از دکمه سعی چی است؟ ریسایز اند سکیو، شارتکتش کنترل دبلیو است. باز وظیفه‌شون براتون گفته که چی کار انجام میده. این به نام اسکرین تپ میگم، صفحه های کوچک که داریم. در صفحه که ما شما کدام وقت خواسته باشیم کلیک راست کنیم، میره به نام کانتکست منیو میگه که در حقیقت همون وظایفی رو داره که ما شما در خود منیو یا تابز با دیفالت داریم. این نوار که در پوینتر قرار داره به نام استیتس بار یاد میکنن، نوار معلوماتی هست که در نهایت میتونیم ما شما از استفاده بکنیم. پیش از اینکه ما شما درس مربوط به تابز کار بکنیم، یک چند نکته رو میگم که نکات مهم است در برنامه پینت، چون متفاوت‌تر کار میشه. ما شما مثل در برنامه ورد پد کار کردیم، نوت پد کار کردیم، چون سر کار موجود با متن بود. اینجا دیگه با متن کار نمیکنه، اینجا با رسم ها و عکس و گپا. از اینکه با دیفالت دیگه میبینید صفحه اصلا کدام کاری نمیشه. مثل ورد پد میبینیم تایپ میکردیم، تایپ میشد، چون این صفحه رسمی و نقاشی و گپاست. از اون خاطر اینجا کم متفاوت کار میشه. اول این کار خوبی است که شما زمانی یک آبجکت یا یک رسم یک چیز رو ایجاد میکنین، از روی صفحه یک چیز رو رسم میکنین، زمانی که شما رسم میکنین این رقم از خود یک چوکات داره، یک باکس داره. مثلا زمانی که میره رسم میکنیم یک دایره، این رقم یک سلکشن باکس داره. تا زمانی که دیمی سلکشن باکس هستین از بیرون کلیک نکردین، در حالت ادیتینگ فعال است. یعنی میتونید رو ادیت کنین، سایزش، رنگش تغییر بدین، خورده کلان کارهای مختلف بالاش انجام میشه. با محض اینکه از بیرون کلیک میکنین، بازی دیگه حالت خود پیست وارا میکنه. در حقیقت از حالت ادیتینگ دیگه خارج میشه، خورده کلان نمیشه و کارهای مختلف بالاش انجام نمیشه.
پس هر زمانی که شما یک آبجکت رسم میکنین، پیش از اینکه باید شما از بیرون کلیک بکنین، باید داخل زمین فریم رو مشخص، یعنی کارهایتان انجام داده باید از بیرون کلیک کنین. این سلکشن پوینتس کارهای مختلفه. مثلا اگه داخل زی باشیم فعلا میتونیم این موو بکنیم آبجکت خدا، میتونیم ارزش خورد کنیم، میتونیم طولش خورد کلان کنیم، میتونیم مثلا سکیو پوینتس ارز طول همزمان خورد کلان کنیم، میتونیم کنترل با مثبت بگیریم، کنترل مثبت ارز خطایش زیاد بسازیم، کنترل منفی پس میتونیم ارز خطایش کم بسازیم. اصلا با سایز کار میکنه، اما کلانترینش نقص. اما اگه از شارت کات استفاده بکنیم به اندازه که میخوایم میتونیم اون رو خورد کلان بسازیم. اگر از این موشن بیرون کلیک بکنیم بازی کارا انجام نمیشه. به خاطر این مهم هست. کنترل مثبت و منفی فقط صرف سعی کنین در هر زمان کار نمیکنه. کامپیوترتون دسکتاپ باشه. مطلب ما این مثبت منفی سینی مثبت منفی هدف ما نیست. در لپتاپ هایی که مثلا این نداره نومریکیز، مطلب که نمیتونین کار بکنین. در لپتاپ هایی که مثلا بخش نومریکیز داره مثل دسکتاپ رو باز میتونین مثلا کنترل پلاس و کنترل ماینس از چی کنین استفاده بکنین. در لپتاپ هایی که مثلا با اینا کار میشه مجبور هستین که از طریق مینیو کار بکنین. بعد از این موضوع ما شما چی داریم؟ پس حالا سعی کنین اگر من دوباره مثلا همین شارت کات استفاده کنم یا سایز استفاده کنم، چون این سلکت نیست، مثلا من کنترل منفی رو فشار بدم این خورد نمیشه. اما اگه جدیدی رو رسم کنم، کدام چیز نو رسم میکنم، سعی کنم نازک میباشه، یعنی بالای از اون تطبیق شده. یعنی مطلب نیست که اگه داخل از سلکشن باشم همین جای به جای یعنی میبینیم که این دبل شد مثلا یا این نازک شد. اما اگر ما مثلا داخل از نیستم بیرون کلیک کردیم اما بازم کنترل مثبت فشار میدم، اما فکر میکنم که چیز کلان نمیشه ارزش، در حالی که میشه خب بالای از اون تطبیق نمیشه، بالای بعدیش که رسم میکشیم او دبل میباشه. یا مثلا باز بیرون کلیک کردیم ما کنترل منفی رو فشار میدم او خورد نمیشه. اونیش که جدید ما رسم میکنم بازو برای چیز میداشه باشه، اوتلاین نازک‌تر میداشه باشه. پس خوبتر است که این از حالت سلکشن خارج نشه زمانی که رسم میکنیم، و ما شما دیده رسم بکنیم. عین قضیه در ارتباط به چیز هم است، در ارتباط به پنسل پاک هم است. زمانی که شما مثلا ارسر رو میگیرین پنسل پاک رو میبینید خردترک است، اونم خیلی جای پاک میکنه. اگه باز ما شما کنترل مثبت میگیریم این چی میشه؟ این کلان میشه. بعدن وقتی که پاک میکنیم میبینید با آسان‌تر هم قسمت پاک میشه. در حقیقت پنسل پاک ما شکل قلم پاک کار میکنه، یعنی رنگ داخلش داره، رنگ سفید داره، بالای صفحه رو تطبیق میکنه. خب ما شما فکر میکنید که پاک شده رئیس، چرا؟ که رنگش سفید است. اما مثلا اگه با دیفالت مثلا رنگ اینی کلر 2، اینی کلر 2 رنگ داخل پنسل پاک هم هست. اگه مثلا من رنگ زیر سرخ بسازم، حالا سکن ببینین حالا واضح معلوم میشه که اصلا پاک نمیکرد. این رنگ سفید داشت بالای از تطبیق میکرد، چون با سفید بک‌گراندمون سفید بود ما فکر میکنیم که پاک میشه. این دیگه به خود میگیره پیشتر. خب ما نمیدیدیم چرا سفید با سفید مچ میکرد. اینا زمانی که بک‌گراندش سفید باشه یا این میال کارو پیشتر نمیکنه، اما تو میگم نه پاک میشه. چرا؟ که ما اون رنگای اضافه رو نمیبینیم، چون رنگ بالای از رنگ تطبیق میکنه، قلم پاک کار میکنه. در حقیقت اگر مثلا صفحه ما بک‌گراندش مثلا بک‌گراند صفحه ما سرخ باشه، این رقم بک‌گراند صفحه سرخ باشه و پنسل پاک اینا سفید باشه، مثلا حالا موضوع برعکس است. حالا اگر مثل پیشتر کار کنه حالا اصلا اشتباه کار میکنه. حالا سعی کنین بک‌گراند پیشتر سفید بود صحیح نشون میداد. حالا اگر پنسل پاک بگیرم بک‌گراندش که سفید باشه سگی رقم معلوم میشه، معلوم نمیشه که پاک میکنه. حالا واضح معلوم میشه که رنگ تطبیق میکنه بالایش، چون پیشتر بک‌گراند سفید بود ما اوتو فکر میکردیم. در این حالت باز باید چی کارو بکنیم؟ باید بک‌گراندش هم سرخ باشه، زمان با بک‌گراند یعنی باید مچ بکنه. اینا سیکل فکر میکنیم پاک میشه، چون بک‌گراندش سرخ است پنسل پاک هم رنگش سرخ است ما فکر میکنیم پاک میشه. به خاطر بای دیفالت پنسل پاک رنگش سفید است، اما اگر با بک‌گراندتون رو کوشش کنین که مچ بکنین نظر به نیاز. موضوع دیگه است که زمان ما شما یک رسم میکشیم، سگن مثلا دایره میکشم، بخواین دایره کامل باشه، همیشه هر چی کوشش کنیم یک حالت بیضوی رو بر خود میگیره، تخم واره میشه، یا این رقم یا این رقم، یعنی هر قدم دقیق کنیم بازم اون حالت بر خود میگیره. باز یک شارت کات داره، با وقتی که رسم میکشیم شیفت رو میگیری نمیشه کدش. شیفت خوبیش اینه که مثلا موضوع مثلا اشتباه اون بالا و پایین میره، حالت بیضوی رو برش بتم نمیگیره، کامل یک دایره منظم رسم میشه. اگه شیفت اعلا کنم ببین حالت بیضوی رو بر خود میگیره. نظر به نیاز اگر رسم میکنیم فرق نمیکنه، اما میخواین دایره کامل باشه باید شیفت بگیرین. باز بعدن کنترل مثبت و منفی رو میتونین بر حساب ضخامت خطا انتخاب کنین. هر چیزی که رسم میکشین همونطوره. سوار مثلا اگه بگیم که ما مثلا میخوایم یک مربع رسم کنیم، سعی کنین یک مربع داره مینی است، یکی تو مستطیل است، عرض طولش که مساوی نباشه میگیم مستطیل. اما یک کس میگه مربع کامل رسم میکنه، باز باید چی بگیریم؟ شیفت بگیریم کدش رسم کنیم. یا مثلا اگه اینجا ما شما سعی کنین میخوایم یک ستاره رسم کنیم، یک ستاره سعی کنین یا عرض زیاد است یا
یا طولی زیاد می باشه. اما اگر ما بگیم که یک ستاره که کامل از 4 زاویه منظم باشه، باز که دیزو باید چی رو بگیریم؟ شفت. در غیر ازو این حالت بر خود میگیره. پس در وقت رسم از این استفاده میکنیم. موضوع دیگه ای است که مثلا ما شما خواسته باشیم یک آبجکت زمانی که رسم میکنیم رو بخوایم کپی بکنیم. مثلا در مثال ما اینجا مثلا ما این یک آبجکت رسم کشیدیم، میخوایم رو کپی کنیم. گفتیم میره چی میکنیم؟ سلکت میکنین. یک طریقش خوب کپی و پیست، که طریقه نرمال است که میفهمن. طریقی که ما میخوایم کار کنیم مثلا شارت کت است. زمانی که ما سلکت میکنیم کنترل میگیریم، مووش میکنیم که ماوس، یعنی کنترل اگه نگیریم خودش موو میشه. زمان کنترل میگیرم این کپیش موو میشه، کپیش حرکت میکنه. یعنی در پروگرامر دیزاینینگ معمولا یک چیزی که کپی میکنن میرخم کپی میکنن. اما این وقفه دار کپی است. اما اگه شیفت باز بگیریم باز تو بدون وقفه کپی میشه. اگه شیفت بگیریم و کنترل بگیریم دانه دانه، باز سرعت شما اگر زیاد باشه، اگه کم باشه زیاد پیست میشه، اگه سرعت زیاد باشه مثلا کمتر پیست میشه. در کلیات یعنی ما شما زمانی که یک چیز را میخوایم مثلا کپی بکنیم، مثلا این یک آبجکت است، سلکتش میکنیم با کنترل گفتم فقط یک تا موو میشه. اما اگه شیفت بگیریم بازو زیاد موو میشه، یعنی زیادتر کپی میشه. دو حالتی که ما شما خواسته باشیم رو کپی بگیریم. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه، برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.